چه عرض بود من این کار خواهم کرد. فقط به هر حال عرض کردم به مقوله زیاد بس نه در نیم ساعت و یک ساعت تموم شدنی نیست، به خاطر اینکه ما وقتی که به شب یلدا نگاه میکنیم و اون رو بعد از اینکه معنیش رو در میابیم، باید در واقع ماندگاری اون رو در آیین‌های دیگه، در آیین مسیحیت مورد بررسی قرار بدیم. آثار اینها در ایران کجاست و در خارج کجا پیدا شده، معانی این تصاویری که پیدا می شود چیست، چه اون در واقع اون جایی که در این تصویرها ما می بینیم در طاق بستان. اتفاقا بنده خودم رفتم و این رو دیدم و بسیار هم دلانگیز بود و یادداشتم کردم که حتما این رو خدمتتون عرض بکنم که در نقش رستم و طاق بستان میبینیم که آناهیتا خدای آبها و باروری و زایندگی تاج و فر شاهی را به نصری پادشاه ساسانی عرضه می‌دارد. در مراسم انتصاب اردشیر یکم ساسانی، اهورامزدا این تاج و فر رو پادشاهی را به او اعطا میکنه و همواره مهر حاضر و شاهد بر این ماجراست. نظر به این که منده نمیتوانم در 5 دقیقه آنچه را که میخواهم بگویم و با ورود به هر مقوله‌ای و کم بوده وقت، حیف است که هم سخن رو در واقع کوتاه بگیم و هم دوستان عزیز رو در شرایطی قرار بدیم که نتوانیم یک نتیجه گیری نهایی بکنیم. بنده فقط میخواهم عرض کنم که این واژه یلدا در واقع ادبیات فارسی از به نگاه به طور دیگری هم بهش نگاه شده، که این رو از واژه‌ای است که از دو بخش یل و دا تشکیل میشه. یل که همون معنی پهلوانی و دلیری است و دا هم به معنی دادن و بخشیدن منظور شده و در واقع به معنی شب زایش پهلوان است. این شب زایش پهلوان که در واقع رد پای پهلوانی رو در شاهنامه فردوسی وقتی ما نگاه بکنیم میبینیم که چگونه پهلوان به چه معنی در واقع بهش نگاه شده و برترین پهلوان ایرانی که رستم است چگونه برای رسیدن به کیخسرو که در بند دیو قرار داشت مجبور شد از 7 خان بگذرد تا بالاخره به حضور پادشاه برسه و چشم او را که کور شده بود روشن بکنه. اینها همه دنیای معنا و دنیای راز و رمز و حرف درش نهفته شده که متاسفانه در وقت کوتاه ما قابل گفتار نیست. من فقط چون جمشید عزیز از من به خصوص خواهش خواسته بود که من یک غزلی هم در واقع خدمتتون عرض بکنم، یک غزل کوتاهی، البته یک بخشی از یک غزل مولوی رو در میخوانم که بی ارتباط به مهر نیست. یکی از ویژگی های مهر این است که مهر رو پاسبان میدانند. مهر در مهر هر روز قبل از هر چیزی به ظاهر می شود و در واقع پاسبانی جهان با اوست. بنده به شخصه البته فکر می کنم که مولوی و همینطور حافظ بزرگ اینها با نگرش مهری در واقع کار می کردند، به خاطر اینکه شما در غزلیات هر دوی اینها می بینید که چقدر ما از مغان و سرزمین در واقع نور و روشنایی و غیره سخن گفته میشه. سخن رو برای اینکه بس 5 دقیقه نگذرم، چون نوشتن جریمه میشی اگر که 5 دقیقه بیشتر بشه، نه شوخی میکنم. این رو میخوانم که در واقع مجلس یک حسن ختامی، سخن بنده البته اقلا از طریق نیروی انرژی غزل مولوی داشته باشه. غلام پاسبانانم که یارم پاسبان استی، به چستی و به شبخیزی چو ماه و اختران استی. غلام باغبانانم که یارم باغبان استی، به تری و به رعنایی چو شاخ ارغوان استی. نباشد عاشقی عیبی وگر عیب است تا باشد، که نفسم عیبدان آمد و
و یارم غیب دان هستی. اگر عیب همه عالم تو را باشد، چو عشق آمد بسوزد جمله عیبت، که او بس قهرمان هستی. گذشتم بر گذرگاهی بدیدم پاسبانی را، نشسته بر سر بامی که برتر ز آسمان هستی. کلاه پاسبانانه، قبای پاسبانانه، ولی کس های هوی او دو عالم در امان هستی. به دست دیدبان او یکی آینه شسو، که حال شش جهت یک یک در آینه بیان هستی. چو من دزدی بودم رهبر، طمع کردم بدان گوهر، برآوردم یکی شکلی که بیرون از گمان هستی. زهر سویی که گردیدم، نشانه تیر او دیدم، زهر شش سو برون رفتم، که آن ره بی نشان هستی. همه سوها ز بی سو شد، نشان از بی نشان آمد، چو آمد راه واگشتن، ز آینده نهان هستی. چو زان شش پرده تاری، برون رفتم به عیاری، ز نور پاسبان دیدم که او شاه جهان هستی. ز نور پاسبان دیدم که او شاه جهان هستی. سپاسگزارم. برنامه رو با شعرخوانی شروع میکنیم. کسانی که دوست دارن در شب یلدا شعری بخونن میخونن و امیدوار هستیم که کوتاه باشه تا اینکه وقت به کسانی که به همه کسانی که میخوان و دوست دارن شعر بخونن. به دیروز و امروز و فردا و قسم، به آن زلف چون شام یلدا و قسم، که عشقت ز دل رفتنی نیست نیست، به ذات خداوند یکتا و قسم. متشکرم، سپاسگزارم. لطفاً اگه کسی میخواد شعر بخونه فقط دستشو بلند کنه یه ذره بلند که ما ببینیم از اینجا. جناب آقای فرهنگ مهر. شعر من راجب یلدا نیست و قشنگی شعر شما نیست، ولی ما جشن‌های آتش داریم. جشن یلدا میشه از جشن‌های آتش. جشن دیگری که جشن آتش، جشن سده است. این شعر رو که از همکاران من در وزارت دارایی گفته بود که خیلی به من چسبید و حالا بر شما میخونم، امیدوارم شما هم ازشون خوشتون بیاد. در واقع راجب سده است. آتش جشن سده آتش مهر وطن است. آتش جشن سده آتش مهر وطن است، کاندر این مشت نخواهد که شب تار بود. در چنین جشن طرب آوری خورشید دیگر، در بتابت ز دل خاک سزاوار بود. خرم است این سده و شادروان باد گفت، شب جشن سده را حرمت بسیار بود. حالا سده را بخونیم یلدا. شب جشن یلدا را حرمت بسیار بود. سپاسگزارم. سپاسگزارم جناب آقای فرهنگ مهر. نه خیلی هم زیبا بود. دوستان عزیز، من یه جمله بگم خودم. یلدا یعنی انقدر زندگی کوتاهه که برای یک دقیقه بیشتر با هم بودن باید اونو جشن بگیری. خب حالا خواهش میکنم این کسی مثل که ما باید بیاییم اون وسط، خواهش کنیم که یکی یه شعر بخونه. بله، از آن به دیر مغانم عزیز می دارند که آتشی که نمیرد همیشه در دل ماست. مگویید آتش پرستان بودند، پرستنده پاک یزدان بودند.
از آن به دیر مغانم عزیز می دارند که آتشی که نمیرد همیشه در دل ماست. مگویید آتش پرستان بودند، پرستنده پاک یزدان بودند. این شعر، من مهناز دینیاری هستم، این شعری که میخوام بخونم در حقیقت آقایون شوهر بعد برای خانماشون که ایشالا مادر هستن بخونم. ای به بالا چون سنوبر، ای برخ چون میمهه، زلف داری همچو انبر، لب چو شین و کافره. آفتاب عاشقانی، ماهتاب دلبران، قبله آزادگانی ای سنم با ربخه. قابگرد ربخه اندر کشیدن خیبوتا، دردمندم مستمندم تن گرفته ته و به. ته و به آمد بگیرا مرمرا اندر کنار، داروی دردم تو داری در میان لام و به. لام و به بل لام و به جانا چه خوش باشد به هم، میمویه در پیش باشد بسته باشد دالوره. ای نگارا گر تو ما را یک شبی مهمان بری، نقل خواهم از لبانت به و واو و سین و هه. شاعران بسیار گفتند شعرهای پرنمک، کس نگفته شعر همچون سین و عین و دالویه. من از خانم گل خیلی خیلی زیبا بود، دستتون درد نکنه. دوستان عزیز، از حافظ میخونیم. دوش وقت سحر از قصه نجاتم دادند، وندر آن ظلمت شب آب حیاتم دادند. بی خود از شعشعه پرتو ذاتم کردند، باده از جام تجلی صفاتم دادند. چه مبارک سحری بود و چه فرخنده شبی آن شب قدر که این تازه براتم دادند. بعد از این روی من و آینه وصف جمال که در آنجا خبر از جلوه ذاتم دادند. من اگر کام روا گشتم و خوشدل چه عجب، مستحق بودم و اینها به زکاتم دادند. هاتف آن روز به من مژده این دولت داد که بدان جور و جفا صبر و ثباتم دادند. این همه شهد و شکر که از سخنم می‌ریزد، اجر صبریست که از آن شاخ نباتم دادند. همت حافظ و انفاس سحرخیزان بود که ز بند غم ایام نجاتم دادند. مبارک باد امشو دیگه مرغ دلم آزاد امشو، عجب شور و عجب قوقا به پای عروسی خوشی امشو به پای.